شب از خستگی زیاد خوابم برد که میون خواب حس کردم کسی گردنمو گرفته و فشار میده. نفس کم آوردم. با وحشت چشمامو باز کردم و توی تاریکی مردی رو روی خودم دیدم. گلومو گرفته بود و راه نفسم رو بسته بود. جوری بهم شوک وارد شده بود که حتی نمیتونستم تقلا کنم. وحشت زده بهش نگاه کردم تا بفهمم کیه. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. که صدای نحسش تو گوشم پیچید که میگفت حالا راه افتادی تو کوچه ها برا من هرزگری میکنی؟ آره، با اون پسره جوجه فکلی میریزی رو هم، بگو بخند را میندازی دم در خونه ی فساد را انداختی واسم. فکر کردی نمیفهمم چه خبره؟ فکر کردی من بابو گلابیم؟ طلاق رقیه رو گرفتی که رسمشو بشکنی برای خود هرزت، که خودت هم پس فردا روزی طلاق بگیری و بری بشی سوگلی عارف. میکشمت هرزه، خونه تا حلال میکنم امشب. زیر دست اصغر داشتم جون میدادم. با اینکه یه دست بیشتر نداشت اما زورش برابر با 1000 تا مرد بود. ترس و غافلگیری تمام قدرتمو گرفته بود. هر لحظه چشمم تار و تارتر میشد و به هوای ذره اکسیژن زور میزدم، اما هیچ خبری نبود. برای یه لحظه دستشو از صورتم برداشت تا بالش زیر سرمو برداره که با تمام قدرتی که داشتم جیغ کشیدم، اما صدام بلند نبود و جز خسخس صدایی ازم بیرون نمی اومد. بالش رو روی سرم فشار داد و نشست روی صورتم. تمام وزن بدنش رو روی صورتم انداخته بود. دست و پاهای بیجونم رو کنار بدنم بالا و پایین می کردم. می فهمیدم که چشمم از حدقه بیرون زده. مرگ رو با ذره ذره وجودم حس می کردم و کاری ازم بر نمی اومد. حتی دعا نمی کردم کسی نجاتم بده. می دونستم دیگه با آخر راه رسیدم. خودم خوب می دونستم که آخر عاقبتم به اینجا ختم میشه. یا من اصغر و فاطمه رو میکشم یا اونا بلایی سر من میارن. تمام زندگی مثل یه فیلم از جلوی چشمام کنار رفت. اشهدم و خوندم و آروم گرفتم. با یاد پدرم، با یاد بیبی، با یاد بچه‌های معصومم و با یاد رفیق بچگیام حسن. توی دلم گفتم دارم میام. هرچی دوری بود تموم شد. به یاد عشقم به عارف قطره اشک از چشمام سرازیر شد. دستای بیجونم کنار بدنم افتاده بود و همه جا سیاه شد. چشمام که سیاهی رفت دیگه چیزی نفهمیدم. به خودم اومدم که داخل کوچه با سر و وضع بدی زمین افتاده بودم. اول چشمم به پدر حسن افتاد که میگفت اسرا بابا خوبی؟ کمک کنید ببریمش داخل. از اون طرف مادر حسن میگفت خاک بر سرم. چی شده دختر؟ چرا اینجوری با این وضعیت وسط کوچه ای؟ زهرا خانم تو رو به خدا شما یه چیزی بگو. نای صحبت کردن نداشتم. زهرا هم بالای سرم بود و اشک میریخت. به کمک مادر حسن و زهرا خانم رفتیم داخل خونه. زهرا هول کرده بود و حالش بد شده بود. پدر حسن گفت چه خبر شده زهرا خانم؟ ما رو نصف جون کردید. زهرا با ناباوری گفت مجبور شدم اصغر رو بزنم. داشت اسرا رو میکشت. اسمت خانم توی سرش کوبید و گفت خاک بر سرم. یعنی چی مجبور شدم بزنمش؟ یعنی چی که میکشت؟ پدر حسن با هول از خونه بیرون دوید و من که نداشتم از جام تکون بخورم، فقط به مکالمه اونا گوش میکردم و همینطور اشک میریختم. کمی بعد برگشت. زهرا با ترس جلو رفت و گفت مرده. نفسم حبس شده بود و زور زده بودم توی صورتش تا جوابشو بشنوم. زهرا خانم شما مطمئنی اصغر بود؟ تا رفتم بیرون و رسیدم به خونه هیچ کسی داخل خونه نبود. زهرا با هرس روی پاش کوبید و گفت جونور دوباره قصر در رفت. بعدم به سمتم اومد و گفت اسرا مادر تو خوبی؟ فقط سرمو تکون دادم. گیج و منگ بودم. نمیدونستم چی شده. گلوم به شدت درد میکرد و میسوخت. تا روشن شدن هوا همونجا موندیم. دمدمای صبح بود که به مادر حسن که واقعا به هم خیره شده بود گفتم اسمت خانم حلالم کنید. با تعجب نگاهم کرد و گفت چی دخترم؟ گفتم میگم حلالم کنید. سرشو پایین انداخت و گفت الهی بمیرم دخترم، این چه حرفیه؟ تو ما رو حلال کن که نمیتونیم کاری کنیم برای یادگار بیبی. نزنین این حرفو. من مقصر همه اتفاقات بدی هستم که برای هممون افتاد. با تعجب به هم نگاهی کرد و ادامه داد یعنی چی دخترم؟ این حرفا چیه میزنی؟ قلبم داشت مثل گنجش توی سینم میزد. نمیتونستم بگم این رازو. گفتنش کار من نبود.
تا امروز توی دلم نگهش داشته بودم و از الان به بعدم گفتنش سودی نداشت و فقط خودخواهی بود برای آروم کردن وجدان خودم. دلم میخواست بهشون بگم همه چی از پا گذاشتن من و حسن به اون عمارت لعنتی شروع شد. اما اصلا نمیتونستم زبون بچرخونم و اینا رو بگم. شایدم این خیال خام من بود. نمیدونم. اونقدر از بچگی جلومون گفته بودن اون عمارت نحسه که من تموم بدبختیای خودم و حسن و احمد رو توی اون میدیدم. آروم گفتم چیزی نیست. کلاً میگم بابت تموم زحمتاتون، بابت حق همسایگی حلالم کنید. قطره اشکی از گوشه چشمش چکید روی گونه‌ش رو گفت حلالت دخترم. هر حقی به گردنم داری حلالت. موقع اذان صبح بود که به سمت خونه رفتیم. پدر حسن تا در خونه ما رو همراهی کرد و بعد از اینکه مطمئن شد هیچ کسی توی خونه نیست برگشت و رفت. مدام به اون پسری فکر می‌کردم که موقع خندیدن کنار عارف منو دیده بود. اونقدر آثار دیده بودم که جونی برای نفرین کردن کسی نداشتم. با خودم میگفتم شاید کسی نفرینم کرده. شایدم جایی در حق کسی ظلم کردم که این بلاها سرم میاد. اون شب کذایی که از مرگ برگشتم با سختی صبح شد. با زهرا که رسیدیم خونه رفتم تو اتاقی که زهرا میخوابید. دلم نمیخواست برم توی اتاق بیبی و خاطرات تلخ چند ساعت قبل برام مرور بشه. زهرا گوشه اتاق نشست و بهم اشاره کرد برم کنارش نشستم و سرم روی پاش گذاشتم. همون جور که موهامو نوازش میکرد گفت اسرا مادر، بذار برات بگم چیزایی رو که نگفتم، که اگه گفته بودم شاید این اتفاق نمیافتاد. کل روزو سعی کردم به روی خودم نیارم. وقتی دم در خونه مادر رقیه اون پسر رو بهم نشون دادی به روی خودم نیاوردم که اون پسر رفیق اصغره. نمیخواستم دلشوره جدیدی به دلشورهات اضافه بشه. تازه جون گرفته بودی و میخندیدی. با خودم فکر کردم حتما به پا فرستاده تا مطمئن بشه دست از پا خطا نکنی. اما کاش میمردم و بهت میگفتم. سر شب که میخواستیم بخوابیم با هر مصیبتی بود صلوات فرستادم و خوابیدم. اما کابوسای وحشتناکی میدیدم. جلوی یه دخمه ایستاده بودم که یه زن با موهای زیبا و بلند پشتشو به من کرده بود و روی تخت سنگ نشسته بود. جلو رفتم و صداش کردم. به سمتم برگشت. متعجب زیر لب گفتم سیما. بعدم به سمتش دویدم و گفتم سیما تویی؟ اما هیچ جوابی به هم نداد. بغض کرده بود. توی چشماش اشک نشسته بود. با اخ به چشمام خیره شد. پرسیدم سیما چرا ناراحتی؟ از من دلگیری؟ کاری کردم؟ چند لحظه‌ای به هم نگاه کرد و از جا بلند شد و به سمت دخمه رفت. شروع کردم به فریاد زدن. از در که داخل رفت یه دفعه دخمه ناپدید شد و مثل دود به هوا رفت. جیغ می زدم که یه دفعه از خواب پریدم. قلبم تون تون می زد. زیر لب بسم اللهی گفتم و به خدا پناه بردم دخترم. هنوز گیج و منگ به خوابی که دیده بودم فکر می کردم که یه دفعه صدای ناله ضعیفی شنیدم. بعدم صدای کوبیدن چیز آرومی به زمین. اول بی توجه به این صدا قصد خواب کردم که یه دفعه یاد فاطمه افتادم. سری توی جام نشستم و زیر لب گفتم نکنه داره جون میکنه. از جا پریدم و به سمت اتاقش رفتم. در رو با شدت باز کردم. وقتی بهش نگاه کردم دیدم سالمه. اما دلشوره عمونمو بریده بود. با خودم گفتم یه سری به تو بزنم. در رو که باز کردم روح از تنم بیرون رفت. توی تاریکی یه مردی رود نشسته بود و بالش رو روی صورتت گذاشته بود. جیغ شدیدی کشیدم و به سمتش دویدم. از نزدیک خود حرومزاده بی‌بوتش رو شناختم. زور زدم. دستشو گرفتم و کشیدم. اما اصلا تکون نمیخورد. جیغ میزدم و با التماس بهش میگفتم اصغر خان خونه خرابم نکن. تو رو به روح صادق خان بلند شو. تو رو جان عزیزت بلند شو. اما اسرا جان اون با حرص منو به عقب هل داد. خون جلوی چشماشو گرفته بود. یه دفعه نگاهم به گلدون توی تاقچه افتاد. سری بلند شدم و اونو برداشتم و با تموم توانم بدون هیچ درنگی به گردنش کوبیدم. آخ بلندی کشید و روی زمین افتاد. خیلی ترسیده بودم. اما سری بالشو از روی صورتت برداشتم. هرچی شونه هاتو تکون دادم و با گریه صدات زدم و جون عزیزاتو قسمت دادم چشماتو باز نکردی. تموم امیدم ناامید شده بود. با صدای بلند خدا رو فریاد زدم. تو رو از خدا خواستم. که یه دفعه دیدم تک سرفه‌ای کردی و انگار نفس به ریه‌هات برگشت. لایه چشماتو که باز کردی از خوشحالی گریه می کردم.
نمیدونی چقدر لحظات سختی بود اسرا. تو مثل دخترمی. احساس میکردم بچه‌مو دارم از دست میدم. کمی پشت کمر تو ماساژ دادم تا نفست جا بیاد. اما همه نگاهم به اصغر بود که روی زمین افتاده بود. تو هم که از ترس بیجون افتاده بود. حالت خیلی بد بود. نه جرأت داشتم برم کسی رو خبر کنم و تو رو تنها بذارم. نه جرأت میکردم حتی تا حد مطبخ برم و یه لیوان آب واسط بیارم. تصمیم گرفتم هر جوری شده تو رو بیرون بکشم. ناگه راه رفتن نداشتی. نمیدونم اون لحظات رو یادت میاد یا نه. با هر بدبختی و تقلایی بود تو رو کشون تا در کوچه بردم. بعدشم که سمت خونه مادر حسن خدا بیامرز رفتم و شروع کردم به در زدن و فریاد زدن. آخه توی کوچه حتی پرنده هم پر نمیزد. بعدشم که دیگه اون بندگان خدا اومدن و تو رو بردیم خونه‌شون. اسرا جان، مادر، خدا تو رو دوباره به من بخشیده. خدا منو لعنت کنه که همون موقع بهت نگفتم این دوست اصغره. اگه میگفتم شاید اینطور نمیشد. همون جور که روی پاش دراز کشیده بودم سر چرخوندم و به چشماش نگاه کردم که پر از اشک بود. دستاشو که از شدت اضطراب یخ کرده بود توی دستام گرفتم و بوسیدم و گفتم زهرا خانم، شما جای مادر نداشتمی. شما مادری رو در حقم تموم کردی. اگه امشب شما نمی اومدی من الان ساعتها بود که تموم کرده بودم و از این دنیا رفته بودم. تو رو خدا خودتون رو سرزنش نکنید. اتفاقیه که افتاده. خدا رو شکر که به خیر گذشته. بعدشم بلند شدم و سر جام نشستم. چند لحظه ای به در اتاق خیره بودم. یا اون فکری به ذهنم رسید و از سر جام بلند شدم و سمت در میرفتم که زهرا گفت کجا میری اسرا؟ خطرناک مادر. در اتاقو قفل کردم که اتفاق دیگه ای نیفته. گفتم نگران نباشید، کار دارم و به سمت اتاق فاطمه خانم رفتم. وارد اتاق که شدم در رو پشت سرم بستم. کنارش نشستم. نگاهی به چهره سوختش کردم. چرا هر آدم بدی عمرش اونقدر بلنده و هر آدم خوبی عمرش کوتاهه؟ چشماشو نیمه باز کرد. وضعیتش خیلی بهتر شده بود. پوست بدنش داشت خشک و جمع میشد روی تنش. گفتم فاطمه، نمیفهمم زهرا چرا کمکت میکنه. اصلاً با چه دلی داره ازت مراقبت میکنه؟ میبینی؟ آدمای خوب هیچ وقت نمیتونن شاهد مرگ کسی باشن. تو چجوری نوه هاتو کشتی؟ بعدم نیشخندی زدم و ادامه دادم. پسر شاخ شمشادت دیشب اومده بود منو بکشه. همین چند ساعت پیش مثل بدبختا بودم زیر دستش. پسر تو به هیچ کسی رحم نداره. یادته اون روز خودتو چقدر زد؟ اومدم بهت بگم زیاد به اینجا دل خوش نکن. میخوام بفرستمت خونه رویاهات. خونه صادق خان. توی خرابه ها زندگی کنی. اینا رو که بهش گفتم از جا بلند شدم و بیرون رفتم. 4 قدم و سر کردم و راه افتادم به سمت خونه سید. وقتی رسیدم در زدم و سید خودش در رو برام باز کرد. با تعجب بهم نگاهی انداخت و گفت سلام دخترم، خیر باشه. گفتم سلام، خیره. رقیه رو به سلامت بردم خونه مادرش. گفتم حالا که اصغر نیست فعلا به کسی چیزی نگیم. شاید بهتر باشه مردم کم کم ببینن خونه مادرشه و اینجوری براشون عادی شه. دستی به ریشای سفیدش کشید و گفت والا دخترم، من چند روزه همه فکر و ذکرم شده این که چه کار کنی. اما حرف درسته. فعلا صبر کنی. راستی از اصغر چه خبر؟ پر از خشم و حال بد شدم. اما فقط گفتم والا خبری ندارم. غرض از مزاحمت اینه که کارگر میخوام. شوهرم بالا سرم نیست. چند نفر امین بفرستید. میخوام عمارت رو درست کنم و برگردم. با تعجب نگاهم کرد و گفت برای چی دخترم؟ شما که خونه آقات هست. از اون عمارت خرابه‌ای بیشتر نمونده. سرمو انداختم پایین و گفتم دلم نمیخواد یادگار صادق خان این شکلی شه. دلم میخواد سر پا بشه و همون عزت و اعتبار رو داشته باشه. منو منی کرد و ادامه داد دخترم، صلاح تو خودت بهتر میدونی. اما آخه دست تنها بدون هیچ مردی. مطمئن به چشماش زل زدم و گفتم اگه پای شما وسط باشه و شما وساطت کنی، شما کارگر بفرستی، هیچ مشکلی پیش نمیاد. گفت به پولش فکر کردی؟ آره، فکر اونشم کردم. اجاره زمینای صادق خان کم نیست. پول کارگرا رو میده. بالاخره بعد از کلی حرف زدن سید رو راضی کردم کارمو پیش ببره. وقتی برگشتم خونه مادر عارف رو دیدم. اومده بود اونجا با یه بخچه و قابلمه. لبخندی به لبم نشوندم و گفتم سلام،
خوش اومدید. با چشمای اشکی گفت سلام دخترم، خوبی؟ نگاهی به زهرا و چشمای اشکی اون انداختم و فهمیدم کل قضیه دیشب رو براش تعریف کرده. سعی کردم ظاهرم رو حفظ کنم و گفتم خدا رو شکر خوبم، نگران نباشید، به خیر گذشت. با عجله بلند شد و گفت من میرم، شب میام پیشتون بخوابم، نگران نباشید. بعدم صورتم رو بوسید و ادامه داد خدا نجاتت بده دخترم، خدا. این زن اونقدر با محبت بود که با این رفتاراش فقط حسرت منو بیشتر میکرد. شب از راه رسیده بود و مادر عارف طبق قولی که داده بود اومد پیشمون. اون شب بعد از مدت‌ها با حرفای قشنگی که مادر عارف میزد کلی خندیدیم. به خاطر کمخوابیای دیشب من و زهرا حسابی خسته بودیم. رخت خوابا رو پهن کردیم و هر سه کنار هم خوابیدیم. اما من خوابم نمی برد و از ترس و یادآوری دیشب نفسم بالا نمی اومد. کمی این دست اون دست شدم و آخرش از جام بلند شدم و به حیاط رفتم. روی ایوون ایستاده بودم و سرمو رو به آسمون پرستاره گرفته بودم تا هوای خنک حالمو جا بیاره که صدای قدمای پی در پی اما آهسته‌ای که از توی کوچه می اومد تنمو لرزوند. این وقت شب کسی توی کوچه نمی اومد. درست یا غلط آهسته آهسته به سمت در خونه راه افتادم و از درز در بیرون رو نگاه کردم. چشمم به عارف افتاد که جلوی در خونه راه میرفت و سرش رو پایین انداخته بود. با دیدنش تمام وجودم پر از آرامش شد. محو تماشا شدم و چند دقیقه‌ای از همون پشت در بهش یه دل سیر نگاه کردم. دلم طاقت نیاورد. آهسته در رو باز کردم. اما صدای جیرجیر در موقع باز شدن باعث شد که عارف سرش رو بالا بیاره. با تعجب بهش نگاه کردم. صورتش خیس اشک بود و چشماش قرمز. ته دلم خالی شد. با ترس پرسیدم سلام آقا عارف، چی شده؟ اتفاق بدی افتاده؟ کمی این ور اون ورش رو نگاه کرد و با صدای بغض‌داری گفت نه اسرا خانم، لطفاً برین داخل، کسی ببینه شر میشه. اومدم مراقبتون باشم. آقا عارف تو رو خدا التماستون میکنم برید خونتون. یه وقت اصغر میاد این ورا یه بلایی سرتون میاره. چند قدمی به هم نزدیک شد و گفت میذاری یه لحظه بیام تو حیاط؟ کمی فکر کردم و آهسته کنار رفتم. وارد حیاط شد و رفت یه گوشه وایساد. در پشت سرم بستم و رفتم کنارش. نگاهم به چشمای خیسش بود که به هم خیره شد. انگار تاریکی هوا جرأتمون رو بیشتر کرده بود تا جسارتی که توی روشنایی روز نداشتیم و از زور زدن به هم فراری بودیم رو پیدا کنیم. یه دفعه جلوی پام زانو زد و صدای آهسته گرگش به گوشم خورد که میگفت اسرا، من دارم عذاب میکشم. من چند ساله که دارم عذاب میکشم. عشق تو توی دلم حفظ کردم و به زبون نیاوردم. اما دیگه نمیتونم تحمل کنم این بلاها رو به سرت میاره. اسرا، کاش قطع گناه نبود. کاش ترس جواب به خدا نبود. همین الان از زیر سنگ پیداش میکردم و با دستای خودم زنده زنده چالش میکردم تا دیگه هوس نکنه به خفه کردن و کشتن تو فکر کنه. عارف گریه میکرد و من بغض کرده بودم از خوشحالی و روی لبم لبخند اومده بود. وقتی دید سکوت کردم نگاهی به هم انداخت و با تعجب گفت به چی میخندی؟ گفتم خوشحالم که نگرانمی. لبخند غمگینی زد و ادامه داد دیدن این عذابا و کاری نکردن و برام مرگه. هر دو با هم گریه میکردیم و اولین باری بود که مستقیم و بی پرده از احساسمون حرف میزدیم. امیدوار بهش نگاه کردم و گفتم بالاخره هر کسی یه سهمی تو زندگی داره. شاید سهم منم از زندگی اونقدری که فکر میکردم بد نباشه. نه، شاید همه چیز یه روز خوب بشه. عارف نگاه غمگینی بهم کرد و به تکون دادن سرش بسنده کرد. از جا بلند شد و رفت سمت در. لحظه آخر برگشت و با صدای آهسته‌ای گفت شاید دیدنت کنارم رویا نباشه. شاید حقیقت شه. شاید بعد از تموم این تلخیایی که کشیدیم خوشبختی از آن ما دوتا باشه. شاید. بغض اجازه ادامه نداد و از در بیرون رفت. اشکامو سری پاک کردم و آروم و آهسته به سمت پله ها رفتم. اما همین که 2 پله بالا رفتم با دیدن زهرا توی تاریکی این نسبتاً بلندی کشیدم و قلبم ایستاد. از خجالت نمیتونستم بهش نگاه کنم. کمی خودم رو جمع جور کردم و راه افتادم به سمت در. خدا خدا میکردم بعد رفتن عارف اومده باشه. با اضطراب گفتم زهرا، چرا نخوابیدی؟ فقط به هم خیره شده بود. دوباره گفتم چیه زهرا؟ جوری که فقط خودم صداشو میشنیدم گفت عارف بود.
تنم گر گرفت. سرمو پایین انداختم و گفتم خوابم نمی برد. اومدم تو حیاط یکم قدم بزنم که یه دفعه صدای پای کسی رو شنیدم. ترسیدم. فکر کردم اصغره. رفتم دم. حرفمو قطع کرد و گفت اسرا دخترم، چیزی که چند سال توی نگاهت خوندم و سعی نکن انکار کنی. اون زنی که اون داخل خوابیده به تو خیلی محبت داره. نخوا که دلش آتیش بگیره. کاری ندارم به این که درسته یا غلطه، اما تا روزی که اصغر زنده است بودن عارف کنار تو مثل چاقو میمونه بغل گوشش. بعد از اصغرم میخوای مادرشو آرزو به دل بذاری؟ با چشمایی که هنوز خوش نشده دوباره باریدن گرفته بود بهش سر زدم. ادامه داد این رفتارا و کارای بی‌پرواتو کنار بذار. اشتباه بزرگتر از این که عارف راه دادی تو خونه، اونم این وقت شب. اصغر نبینه مردم میبینن. نکن این کارا رو. اینا رو گفت و پشتشو کرد بهم و رفت. انگار حقایق رو دونه دونه توی صورتم کوبید و رویای داشتن عارف رو فرسنگ ها دور و دورتر کرد برام. توی حیاط نشستم و تا روشن شدن هوا دعا خوندم و به صدای گاه و بیگاه قدمای عارف گوش دادم. چیزی به وقت خوندن خروسا نمونده بود که متوجه شدم عارف رفته. خودمم بلند شدم و به سمت اتاق میرفتم که در اتاق فاطمه باز شد. با ترس به سمتش برگشتم. دیدم روی زمین آروم آروم خودشو کش داده و به در رسونده. حالش خیلی بهتر شده بود. نگاهی بهش کردم. آهسته و با صدای خشدار گفت زهرا. گفتم خوابه. زیر لب گفت کارش دارم، بیدارش کن. اخمی بهش کردم و گفتم امر دیگه ای باشه فاطمه خانم. اما همون موقع بوی بدی به مشامم خورد، انگاری که خودشو خیس کرده باشه. دوباره گفت بگو بیاد. با عصبانیت گفتم مگه نمیشنوی چی میگم؟ خوابه، تحمل کن تا بیدار شه. بعدم زیر لب غرغر کنان به سمت اتاق رفتم. پرو فکر کرده بود هنوزم حرفش اهمیت داره و میتونه دستور بده. صبح که بیدار شدیم سر سفره صبحونه بودیم که مادر عارف در ادامه تعریفای دیشبش گفت آره خلاصه دیشب داشتم میگفتم نشد اینو بگم. یه دختریم دیدم از نظرم برازنده عارفه. اونقدر ماهه که خدا میدونه. اگه خدا بخواد همین روزا میرم براش خواستگاری. بعدم با آه ادامه داد البته خدا که میخواد، اما این پسر من عارفه که نمیخواد. تموم وجودم یخ بست و دستم روی نون سفره قفل شد. نگاهم ناخودآگاه روی صورت زهرا نشست. با تأسف به هم نگاه کرد و مادر عارف ادامه داد اصلا نمیدونم این بچه من چرا اینجوریه. هرچی بهش میگم آخرش که باید زن بگیری. تا کی میخوای عذب بچرخی؟ میگه نه من زن نمیخوام. زهرا خانم شما بگو میشه پسری تا آخر عمرش زن نخواد؟ زهرا چشم از من گرفت و رو به مادر عارف ادامه داد نه والا خانم جان نمیشه. دوباره چشماشو روی چشمای من دوخت و با جدیت ادامه داد ایشالا همه جوونا سر به راه بشن و چیزی که به صلاحشونه انجام بدن. بغض توی گلوم چنگ میزد و اشک توی چشمام جمع شده بود. یعنی صلاح من عارف نبود؟ چرا؟ عارف بهترین و صلاحترین اتفاق زندگی من بود. اما من برای اون بد بودم. من هم سطح و هم سنگ عارف نبودم. یه پسر مجرد تحصیل کرده و شهر رفته که کل دخترای روستا براش سر و دست میشکوندن کجا و زن اصغر فاسق کجا. به هر بدبختی بود خودم رو جمع و جور کردم. سفره رو جمع کردن و مادر عارف رفت. توی خونه نشسته بودم و زهرا داشت به فاطمه کمک میکرد که در زدن. در رو باز کردم. سید پشت در بود با چند تا مرد دیگه. گفت سلام دختر جان، بفرما، کارگر خواستی برات آوردم. سلامی کردم و ازش خواستم کمی صبر کنه تا برگردم. رفتم داخل، چادرمو برداشتم و رو به زهرا کردم و گفتم بی زحمت امروز به اندازه 7-8 نفر غذا بار بذار. در حالی که دهن و بینیش رو پوشونده بود و از اتاق فاطمه بیرون می اومد با تعجب گفت چه خبره دختر؟ مگه مهمون داریم؟ لبخندی زدم و گفتم آره مهمون داریم، اما نه اینجا. امارت. نموندم تا چیزی بگه و سری رفتم سمت سید و به همراه بقیه راه افتادیم سمت امارت. توی راه سید سر صحبت رو باز کرد و گفت دختر جان من این موها رو توی آسیاب سفید نکردم.
میدونم یه دلیلی زیر ساخت و ساز این عمارت هست. نمیخوای بگی چیه؟ نگاهی به سید کردم و گفتم که دوست ندارم یادگار صادق خان ویرونشه. به هر حال یه زمانی بزرگ و معتمد روستا بوده. خانه اینجا بوده. گفت باور کنم که فقط به این دلیل داری این کارو میکنی؟ آروم گفتم بله. زیر لب ادامه داد انشالله که همین باشه. اما این چشما حقیقت رو نمیگه. وارد عمارت که شدیم به کارگرها گفتم چی کار کنن و کجا رو درست کنن. یکی از کارگرها برگشت سمتم و طویله رو نشون داد و گفت خانم اگه بخواید میتونیم طویله رو بزرگتر کنیم. خیره شدم به طویله و گفتم نه، طویله رو بزرگتر نکنین. کنارش یه هولنک درست کنین. بعدم با خشم نگاه کردم و گفتم کوچیک باشه. اونقدر کوچیک که فقط یه سگ توش جاشه. با تعجب نگاهم کرد و گفت یعنی سگ گله اونجا بمونه؟ برای اون میخواید؟ جوابی بهش ندادم. اونم وقتی دید جوابی نمیگیره رفت و مشغول کار شد. 1 ماهی از شروع کار کردن کارگرها توی عمارت میگذشت. شبا مادر عارف میومد و کنارمون میخوابید. از اصغرم خبری نبود تا یه روز که قصد رفتم به عمارتو کردم تا سری به کارگرها بزنم و ببینم چقدر دیگه مونده. همین که پامو از در خونه گذاشتم بیرون دیدم که 2 تا از همسایه‌ها جلوی در خونه هاشون نشستن. سلام کردم. اخمی بهم کردن و از جا بلند شدن و رفتن داخل خونه هاشون و در و پشت سرشون بستن. با تعجب به کارشون خیره شدم و راه افتادم. 1000 جور فکر و خیال به سرم زده بود. میگفتم حتما عارف و دیدن میاد اینجا. شایدم جریان طلاق رقیه رو فهمیدن و تا خود عمارت دل تو دلم نبود. چیزی به تموم شدن کارای عمارت نمونده بود. وارد آلونکی که گفته بودم بسازن شدم. بزرگتر از اونی که گفته بودم شده بود. اما خوب بود. توی راه برگشت بازم متوجه نگاه‌های بد مردم شدم. به هر کس سلام می‌کردم با ترش‌رویی ازم رو می‌گرفت. یکی از آشناهای قدیم رو که دیدم فقط سرشو پایین انداخت و به نظرم رفتارش بهتر از بقیه بود. با تردید سلام کردم. نگاه بی‌تفاوتی به چشمام کرد و با ترس و اضطراب به اطراف نگاه کرد و گفت سلام خانم، من کار دارم، باید برم داخل. گفتم یه لحظه صبر کن، خواهش میکنم. چیزی شده؟ از شانس بد من همون لحظه شوهرش از راه رسید و با اخم رو کرد بهش و با صدایی که تقریباً به حالت فریاد بود گفت بیا تو زن، زود باش. تمام وجودم یخ بست. حسابی ترسیده بودم. نه از فاش شدن ماجرای رقیه که از شک مردم نسبت به عارف ترسیدم. میترسیدم برای کار نکرده هم مجازات شم و دردسری برای عارف درست کنم. با عجله و دوون خودم رو به خونه رسوندم و رو به زهرا گفتم دستم به دامنت، بدو بیا که بدبخت شدم. با ترس از مطبخ بیرون دوید و توی صورتش زد و گفت یا ابوالفضل چی شده خانم؟ گفتم مردم یه چیزیشون شده، به هم اخم میکنن، ازم فرار میکنن. به گریه افتادم و ادامه دادم زهرا یعنی اون شب عارف و کسی دیده که اومده داخل و الان همه جا پخش شده؟ زهرا که رنگ به روش نبود روی زمین نشست و گفت یا امام هشتم، خودت به خیر بگذرون. دویدم و براش آب آوردم. دستام میلرزید و به زور جلوی دهنش نگه داشته بودم. گفت برو اسرا، برو چادرم و بردار و بیار ببینم چه خاکی تو سرمون شده. زهرا بعد از پوشیدن چادرش سراسیمه از در حیاط بیرون رفت. دل تو دلم نبود. نمیدونستم باید چی کار کنم. مدام توی حیاط راه میرفتم و سعی میکردم خودم و یه جوری آروم کنم که چیز بدی نشده. نیم ساعتی گذشت که زهرا با قیافه سرخ و برافروخته به خونه برگشت. دویدم جلو و گفتم چه خبر شده؟ نگاه بدی بهم کرد و از کنارم رد شد. دنبالش دویدم و آستینش رو گرفتم و گفتم زهرا جان، تو رو خدا جون به لبم نکن. بگو، خواهش میکنم بگو چه خبر شده. یه دفعه با عصبانیت حالم داد عقب و دونه دونه حماقتام رو روی سرم فریاد کشید. برو کنار اسرا، برو که دیگه دارم از دست دقمرگ میشم. از روز اول گفتم کنارت میمونم که روزگارت این نشه، ولی تو چی کار کردی؟ هرچی شد ساز خودتو زدی، هرچی شد کار خودتو کردی. 1000 بار بهت گفتم تو وقتی برنده ای که اصغر رو توی مشتت بگیری. اون وقت تو چی کار کردی؟ هی گفتی ازش بیزارم، هی گفتی نمیتونم تحملش کنم، هی گفتی نمیتونم بهش محبت کنم. نتیجهش چی شد؟
این که اصغر بیاد بالای سرتو خفت کنه، این که هر روز کتکت بزنه. بهت گفتم نرو، نگرد، دنبال راز فاطمه نگرد. فاطمه رو با اصغر زمین بزن. اما چی کار کردی؟ فکر کردی نفهمیدم کی رسواش کرد؟ فهمیدم و به رود نیوردم. چی نصیبت شد؟ فقط یک کتک از اصغر خورد. اما تو فکر کردی اون اصغر بچه ننه مادرش رو فراموش میکنه. گفتم دست از طلاق بردار، اما لجبازی کردی. رقیه اگه بود الان پیش ما نشسته بود بی درد سر. اما تو حرف خودتو زدی. میدونی الان نتیجهش چی شد؟ اشاره‌ای به من کرد و گفت مردای این روستا میگن این زن بدآموزی داره، زنامونو خراب میکنه، باعث میشه طلاق بگیرن و برن زیر خواب دیگرون شن. میگن رد شدن از در خونش کفاره داره. اون رقیه و مادر بدبختشم الان معلوم نیست تو چه حالیه. سرمو پایین انداخته بودم و بی صدا اشک میریختم که ادامه داد. بهت گفتم امیدو نبر، بذار برم دعا بگیرم. اما تو چیکار کردی؟ گفتی اعتقاد ندارم و بردیش تا فاطمه طلسم مرگ به خوردش بده. جمله زهرا تموم نشده بود که تمام بدنم خوش شد. جوری سرمو بالا آوردم که صدای مهره‌های گردنمو شنیدم. گفتم امید من، طلسم مرگ، و بلافاصله به سمت اتاق فاطمه راه افتادم. زهرا جلوم ایستاد و گفت کجا؟ با تو هم؟ با بغض توی چشماش زل زدم و با دست کنارش زدم و راه افتادم. انگار تمام خشمای دنیا توی وجود من ریخته شده بود. در اتاقش رو به شدت باز کردم. وجود نحسش همینجا بود، توی خونه پدرم. قاتل پسرم جلوی چشمام بود و من اونقدر بی‌عرضه بودم که هنوز نگهش داشته بودم. خواب بود. با لگد به پاش کوبیدم. چشماشو با ترس باز کرد و وقتی دید منم با عصبانیت زل زد بهم. نشستم و یقه‌شو توی دستم گرفتم و گفتم میدونستم تو کردی. تو خونه خرابم کردی. بچه‌مو کشتی. بی انصاف. اون نوت بود. از خونه پسرت بود. چطوری دلت اومد؟ چه هیزم تری به تو فروخته بود؟ من با تو چیکار کردم فاطمه؟ چیکار کردم که این بلاها رو سرم آوردی؟ و همونطور تکونش میدادم و نفرینش میکردم. زهرا به زور منو جدا کرد. هر چقدر داد و فریاد میکردم که ولم کنه فایده نداشت. به زور بردم بیرون از اتاق. حالم خیلی بد شده بود. هر لحظه احساس میکردم امیدم رو دوباره و دوباره دارن جلوی چشمام خاک میکنن. مثل دیوونه ها سرمو گرفته بودم و توی اتاقم راه میرفتم. حرفای زهرا رو نمیشنیدم. گوشم پر از صدا شده بود. صدای خنده های امیدم، صدای گریه هاش، صدای شیر خوردنش. روی زمین افتادم. لبام از شدت عصبانیت میلرزید. خندیدم و گفتم باورت میشه زهرا؟ باورت میشه کسی یه بچه چند ماهه رو بکشه؟ زهرا بهم تشر میزد و میگفت اسرا بس کن، الان وقت این حرفا نیست. با عصبانیت قندون قندی که وسط اتاق بود رو به سمت دیوار پرت کردم و با دستام به سر و صورتم چنگ مینداختم و میگفتم پس الان وقت چیه؟ وقت چیه؟ توی حال خودم بودم که در زدن. زهرا از اتاق بیرون رفت. سر جام نشسته بودم و جون نداشتم تکون بخورم که با صدای مادر عارف خودم اومدم که میگفت زهرا خانم، خدا مرگم بده، این مردم چی میگن از تو؟ و همونطور که وارد اتاق میشدن با دیدن من با اون سر رو روی آشفتم توی صورتش زد و گفت خاک به سرم، این چه ریختیه دختر؟ زهرا خانم، راست رقیه استغفرالله طلاق گرفته؟ مثل مجسمه به روبروم زل زده بودم و اشک میریختم که زهرا جواب داد چی بگم خانم؟ از اسرا خانم خودشون بپرسید. گفت این که رنگ برو نداره زهرا خانم، یه لیوان آبقند براش بیار حداقل. و اومد کنارم نشست و شونه هامو ماساژ داد. دلم میخواست یکی نجاتم بده از این کابوس، از این کابوسی که بچه‌مو سر هیچ و پوش از دست داده بودم. تا امروز امید داشتم شاید کار فاطمه نبوده، شاید امیدم مریض بوده و برا همین مرده. اما الان با گریه بهش نگاه کردم و آروم گفتم برا بچم طلسم مرگ گرفته بود، بچه‌مو کشت، باورتون میشه؟ محکم توی صورتش کوبید و گفت خدای من، چی میگی مادر؟ کی؟ لب زدم فاطمه. همینجور که با وحشت بهم نگاه میکرد زیر لب گفت استغفرالله، خدایا توبه از دست مکر و حیله این زن. کی به مرگ دشمنش راضیه که این زن به مرگ یه بچه معصوم؟
اونم نوش راضی شده. با صدای بلند زدم زیر گریه و ادامه دادم. زهرا میگه اگه دعای باطل میگیره فرا بچم نمیمرد. من نذاشتم دعا بگیره. تقصیر من بود که امیدم مرد. نم اشکو توی چشماش دیدم. بغلم کرد و زیر گوشم گفت الهی قربونه اون معصومیتت بشم. نه دخترم، معلومه که تقصیر تو نیست. زهرا با لیوان آبقند اومد و اونو به دستم داد. به زور کمی توی دهنم ریختن. یه گوشه نشستم و پاهامو بغل کردم. زهرا رو به مادر عارف گفت خانم جان، شما اومدید اینجا راجع به طلاق گفتید. چی شده؟ چیزی شنیدید؟ منو منی کرد و گفت والا مردم روستا میگن رقیه زن اصغر چند روزی اومده خونه مادرش. کسی هم دنبالش نرفته. گفتن حتما عیب و ایرادی داره که پسش فرستادن. اما مادرش از کوچه رد میشده و پچ‌پچا رو شنیده. بعدم فریاد زده که دخترمو اسرا از دست اون شیطان نجات داده. بچم عیب و ایراد نداشته. اسرا کمکش کرده طلاق بگیره تا مثل خودش بدبخت و آواره نشه. والا راست یا دروغ الله اعلم، من اینجور شنیدم. بعدم روشو کرد به سمت من و ادامه داد اسرا مادر، راسته تو طلاقشو گرفتی؟ دختر این چه مصیبتاییه که خودت برا خودت رقم میزنی آخه؟ وقتی جوابی از من نشنید سرشو تکون داد و به گلای قالی خیره شد. تا شب همونجا نشستم. مادر عارف دلش نیومده بود بره و بازم شب رو پیشمون موند و خودش و زهرا خانوم هر چقدر اصرار کردن نتونستم لب به چیزی بزنم. فقط میخواستم زودتر بخوابن و دست از سرم بردارن. وجودم پر از خشم بود. وقت خواب که رسید هر دوشون کنارم دراز کشیدن که مبادا حالم بد شه تو خواب. سرم رو روی بالش گذاشتم و پشتمو کردم بهشون. کمی که حرف زدن و زیر لبزه گفتن صدای نفساشون نشون داد خوابشون برده. آهسته از جام بلند شدم. 4 قدمو برداشتم و یواش از در اتاق بیرون رفتم به سمت اتاق فاطمه. درو باز کردم. خواب بود. دستشو گرفتم و با صدای آروم اما عصبی گفتم بلند شو، تن لشت رو بلند کن، یالا. با عصبانیت پسم میزد و با صدای نامفهومی میگفت ولم کن. اما نیروم چند برابر شده بود. دستمو جلوی دهنش گرفتم تا سر و صداش بقیه رو بیدار نکنه. بلندش کردم و کشون از در خونه بردمش بیرون. وقتی دید دارم روی زمین میکشمش و زخمی میشه کمک کرد و با توان کمی که داشت راه افتاد. با بدبختی به عمارت رسوندمش. به سمت آلونک راه افتادم. دندونام روی هم فشار میدادم و با حرص زیر لب میگفتم راه بیا قاتل، بیا ببرمت خونت، جایی که توش نقشه کشیدی نفس بچه‌های منو قطع کنی، بیا عوضی. وقتی به آلونک رسیدیم درش رو باز کردم. وحشت زده به هم نگاه میکرد و زیر لب حرف میزد و سعی میکرد دستش رو از دستم جدا کنه و نامفهوم میگفت نکن، ولم کن. گفتم ولت میکنم، صبر کن. بعدم هلش دادم داخل آلونک. تعادلش به هم خورد و روی زمین افتاد. برگشت سمتم و با حق به هم نگاه میکرد. با گریه رفتم داخل. جلوش نشستم و همون جور که توی صورتش میزدم گفتم هنوزم طلبکاری؟ فقط یکم شرمنده باش تا من جیگرم آروم بگیره لعنتی. بچه‌های من چه کارت کرده بودن؟ خودمو میکشتی آشغال پس فطرت. همون جور که داشتم کتکش میزدم یه آن صدای مادر عارف ننه خورشید به گوشم خورد که میگفت اسرا مادر اینجایی؟ بعدم توی صورتش زد و گفت خاک بر سرم دختر، چه کار میکنی؟ دویدو کنارم نشست. گریه میکردم و نفسم بالا نمیومد. شروع کرد کمرمو ماساژ دادن و میگفت اسرا مادر نکن این کارو با خودت، نکن دخترم. ببین تموم وجودت شده زمین زدن اینو اصغر. به خدا خودت داری زمین میخوری. به چشماش نگاه کردم. دستمو گرفت و ادامه داد دخترم انتقام قشنگ نیست، به خدا که دلتو آروم نمیکنه. داری فقط خودتو نابود میکنی. بگذر مادر، بگذر ازشون. با زجه گفتم چجوری بگذرم؟ چجوری بدیاشونو فراموش کنم؟ چشماشو باز و بسته کرد و گفت فراموش میکنی مادر؟ رو کن به سمت خدا. بگو دلم پر از درده، دلم رو شکوندن، آرومم کن. بگو به خودت میسپرم بدیا رو، تو جوابشونو بده. اسرا مادر تو خدا نیستی که بخوای حساب و کتاب پس بگیری از کسی. تو فقط از خدا بخوا به قلبت صبر و آرامش بده.
با گریه گفتم چجوری فراموش کنم بچه‌هامو کشت؟ دخترم، تا خدا نخواد برگی از درخت نمیافته. حتما حکمتی توش بوده. بعدم دستشو کشید توی صورتم و سفت بغلم کرد و زیر گوشم زمزمه کرد: بگذر مادر، این کینه داره قلبتو سیاه میکنه، به خودت آسیب میزنه. حیف از این قلب مهربونت نیست که با کینه سیاهش کنی. همون موقع زهرا سراسیمه کنارمون رسید و گفت: اسرا دختر، خدا بگم چه کارت نکنه، دلم 1000 راه رفت. این وقت شب بدو تا لب رودخونه رفتم، اما نبودی. خدا رو شو که اینجایی. مادر عارف رو به زهرا کرد و گفت: بیا زهرا خانم، بیا که دخترمون اینجا بوده. و هر دو کنارم نشستن. زهرا با بغض به هم زل زد و گفت: دخترم، چرا این کارا رو با خودت میکنی؟ چرا ناامیدی از عدالت خدا؟ بس دیگه، همه زندگیت شده فاطمه و اصغر. بعدم اشاره‌ای به فاطمه کرد و ادامه داد: نگاش کن، فکر کردی تقاص چیه؟ تقاص همین تن و بدن سوخته است، همین خونه ویرونه، پسری که فراری شده و دختری که عاقبتش به خیر نشد. مادر عارف ادامه داد: نکن مادر، خدا رو شکر کن زهرا رو داری. منم که خدا بکشتم، نتونستم نجاتت بدم، اما تا جایی که بتونم هواتو دارم. خدا رو خوش نمیاد اینقدر خودتو آزار بدی. به خدا تو کار خدا دخالت میکنی، بدتر بلا میریزه سرمون. تا دمدمای صبح با هم حرف زدن و فاطمه با اخ به یه نقطه خیره شده بود. مادر عارف گفت: دخترم، دم اذانه، دلتو پاک کن، خدا برکت و خوشی بیاره به زندگیت. بس هرچی خلق خودت رو با کینه تنگ کردی. نگاهی با آسمون و ستاره هاش کردم. بغض راه گلومو بسته بود و اشک توی چشمام جمع شده بود. باد سردی به صورتم میخورد و توی دلم نالیدم و گفتم: خدایا، کجایی؟ بغلم کن، دلم پر از درده، دلم تنگه، پر از حسرت و آرزوه. خدایا، تو راه نجاتمو نشونم بده. اگه کفر نبود خودمو میکشتم تا بیام پیشت، اما خودت بیا و راهو به هم نشون بده. و با صدایی که از بغض میلرزید ادامه دادم: خدایا، من از داغ دلم میگذرم، اما تو نگذر. تو از گناه هر کسی که بد بقیه رو میخواد نگذر. تو از داغ بچه‌های معصومم نگذر. بعدم سرم رو روی زانوی مادر عارف گذاشتم و با صدای بلند زدم زیر گریه. چند دقیقه گذشت و یه آرامش عجیبی به دلم نشست و انگار آب یخی روی داغ دلم ریخته شد. مادر عارف با چشمای گریون سرمو از روی پاش بلند کرد و با 4 قدش اشکای صورتمو پاک کرد. زهرا کمکم کرد بلند شم. مادر عارف هم فاطمه رو بلند کرد و راه افتادیم سمت خونه آقام. رسیدیم خونه و منو مستقیم بردن تو رخت خوابم. نفهمیدم که ای خوابم برد. اصغر تا یه مدت نبودش. برادرای اون دختر خبر داده بودن که هر جا ببیننش سرشو میبرن و سردر ده آویزون میکنن. از اون روز هر بار قدم بیرون گذاشتم مردم چپ چپ نگام میکردن و کسی با هم حرف نمیزد. سید هر چقدر سعی کرد ازم دفاع کنه کارساز نبود. هرچند از اعتبارش پیش مردم کمتر شد، اما به هر حال اون مرد بود و تقصیرش کمتر از من زن. جرئت نمی‌کردم جز برای کارای عمارت بیرون برم یا حتی در حیاطو باز بذارم. شنیده بودم که اوضاع رقیه و مادرشم تعریفی نداره، تا اینکه یه روز دیدم انگاری دارن سنگ به در خونم میزنن. تمام بدنم شروع کرد به لرزیدن. زهرا وحشت زده نگاهی بهم کرد و گفت: یا امام هشتم، چه خبره؟ سر جام خشکم زده بود. زهرا بلند شد، چادرش رو به کمرش بست و با دست و پای لرزون بیرون رفت. فاطمه که حالا حالش خیلی بهتر بود و بدون کمک راه میرفت از در اتاقش آهسته بیرون اومد. یواش بلند شدم و کنار پنجره جا گرفتم. صدای فریاد مردی به گوشم رسید که میگفت: باز کنین در لعنتی رو، آهای مردم، بیای تحویل بگیرید. زهرا در رو باز کرد. غلام بود، یکی از مردای روستا که به کتککاری معروف بود. زهرا گفت: چه خبرته آقا؟ چی شده؟ مگه سر آوردی؟ با داد و بیداد گفت: کجاست اون افریته؟ برو صداش کن. زهرا عصبانی شد و گفت: آهای مرد ناحسابی، بفهم چی میگی؟ چه خبرته؟ دنبال افریته میگردی؟ اینجا نیست، بفرما خونه خودت دنبالش بگرد. غلام صورتش قرمز شده بود و با دست زهرا رو هل داد عقب و گفت: کم ورور کن پیرزن.
از دیدن این صحنه اونقدر عصبانی شدم که نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و با عجله به بیرون رفتم و سعی داشتم لرزش دستام و بدنم رو پنهون کنم. همونطور که به سمت زهرا میرفتم رو به غلام گفتم چیه؟ چی شده؟ خجالت نمیکشی دست روی یکی که هم سن مادرت بلند میکنی؟ نگاه مسخره‌ای بهم کرد و فریاد زد ده بفرما، یه چیزی هم بدهکارت شدیم. خجالت رو تو باید بکشی نه من. تویی که هرز بازی رو رسم کردی. همسایه ها دونه دونه از خونه هاشون بیرون می اومدن و جمعیت زیادی در خونمون جمع شده بود. زهرا سریع با اشاره چیزی به مادر حسن که بین جمعیت ایستاده بود فهموند و اونم سریع رفت. گیج شده بودم. نمیدونستم چه خبره. که غلام معرکه گرفت و گفت آهای ایها الناس، به داد این روستا برسید. پس فردا زناتون تا بهشون بگی بالای چشمت ابروه میخوان ساز طلاق بزنن. باعث و بانیشم همین زنه، همین افریته‌ای که اینجا ایستاده. امروز به زنم گفتم غذات شوره، میگه نمیخوای برو زن بگیر منم برم خونه آقام. باید بری از این روستا افریته، باید بری. و به سمتم اومد و همین که میخواست گوشه آستینم رو بگیره، زهرا با عصبانیت جلوش پرید و دستشو به کمرش زد و گفت مرد حسابی، تو صبح تا شب صدای کتک خوردن زنت توی این روستا پیچیده و همیشه پا چشمش کبوده یا دستاش شکسته و تو دواب و پارچه است. اصلا خاک بر سر اون زن که تا حالا نرفته خونه آقاش. به اسرا چه ربطی داره که زنت از دست تو جونش به لبش رسیده و میخواد فرار کنه بره؟ زهرا حرف میزد و صدای نفسای عصبانی غلام رو میشنیدم. بقیه هم با تأسف سر تکون میدادن که مادر حسن و سید از راه رسیدن. سید گفت چه خبر اینجا غلام؟ معرکه را انداختی تو خونه مردم؟ غلام گفت حاشا به غیرت سید، تو پشت این زن بودی که اینقدر پررو و وقیح شده. سید فریاد زد درست حرف بزن مرد. و رو کرد به مردم و گفت حالا که همتون جمع شدید بهتر از این قضیه خبردار شید. بله، زن دوم اصغر طلاق گرفته، به صلاح دید من. خون جلوی چشمامو گرفته بود. جلو رفتم و فریاد زدم نه سید، بذار بگم. آره من کردم، من باعث شدم رقیه طلاق بگیره. کدومتون با یکی مثل اصغر زندگی کردید؟ شما زنا که هر جا دیدینش راهتون رو کج کردید مبادا چشمش بهتون بخوره. خود شما مردا چقدر زن و بچه‌تون رو توی خونه حبس کردید تا از اصغر در امان باشن؟ کدومتون جرأت کردید یه بار قبل از مرگ اون دختر بدبخت حتی بیاید بگید اصغر به دخترتون دست درازی کرده، متلک انداخته یا اذیت کرده؟ همتون ساکت شدید مبادا آبروتون بره. فقط نشستید و پچ مردمو کردید. نشستید گفتید فکر کنم اصغر ناپاکه و به فلانی دست زده. هیچ کدومتون عرضه نداشتید ناموستون رو از دست اصغر نجات بدید. حالا که من اومدم یه دختر بچه رو از زیر دستش نجات دادم شدم کافر خدا. به اینجا که رسیدم به گریه افتاده بودم و فریاد کشیدم و ادامه دادم آره من کردم. من طلاق رقیه‌ای رو گرفتم که مادرش از دست شماها که نذاشتید حتی کلفت خونتون شه تا مبادا شوهرتون از راه بدرشه و شکم بچه‌هاش رو بتونه سیر کنه، مثل یه تیکه گوش رقیه رو جلوی اون حرومزاده انداخت. حواستون باشه، من خوب میدونم دختر کدوماتون از چشمای هیزه اصغر نصیب برده. از این به بعد هر کی به من بگه هرزه، هر کی به من بگه کافر، طبل رسواییش رو سردر ده میکوبم. که حتی جرئت نداشتید از ترس آبروتون حق دخترتون رو بگیرید. حالا هر کدومتون دلتون میخواد برید بگید من بی‌ناموسی کردم. بی‌ناموس شما بودید که از ترس آبرو ساکت شدید و اصغر رو تیکه تیکه نکردید. به حق علی برادرای اون دختر بدبخت تلافی عرضه نداشته شما رو در بیارن. با هر زهرا رو که تو آسونه در ایستاده بود هل دادم داخل و در خونه رو بستم. سید بیچاره مات و مبهوت منو نگاه میکرد. آروم رفتم سمتش و همونجور که سرمو زیر انداخته بودم گفتم از شما معذرت میخوام آقا سید، مجبور شدم. احساس میکردم اگه این حرفا رو نزنم دست از سرمون بر نمیدارن. شرمنده که شما رو هم تو درد سر انداختم. سید نگاهی بهم کرد و گفت مشکلی نیست دخترم، درکت میکنم. حالا هم اگه اجازه بدی من برم یکم آرومشون کنم. این جماعت به این راحتی‌ها دست بردار نیستن. از جلوی راهش کنار رفتم و بدرقش کردم تا دم در. بعد از رفتن سید نگاهم به زهرا افتاد که با تعجب بهم نگاه میکرد. اونقدر عصبانی بودم و هرس خورده بودم که صدای نفسامو میشنیدم. راه افتادم به سمت اتاقم.
فاطمه خانم لب ایوون ایستاده بود و نگام میکرد. با غیظ گفت چیه؟ چته؟ فکر کردی خیلی شجاعی؟ هر بلایی سرت اومد به خاطر همین زبونت بود. دستامو مشت کردم و رو کردم بهش و گفتم جدی؟ میگفتی سرمو تا کمر خم کنم بهتر بزنی تو سرم؟ آره؟ فاطمه کاری به کارت ندارم، کاری به کارم نداشته باش. از سر راهم برو کنار. و بهش تنه‌ای زدم و وارد اتاق شدم. صدای همهمه بیرون رو میشنیدم، اما دیگه برام مهم نبود. حرفمو زده بودم. توی خونه تون تون راه میرفتم و زیر لب غر میزدم. زهرا با لبخند وارد شد و گفت اسرا، دیدی چجور غلامو سر جاش نشوندم؟ سمت در اتاق رفتم و چک کردم که فاطمه هنوز روی ایوون اون بیرون نباشه. آروم درو بستم و داخل اومدم و گفتم زهرا اما سرخوشانه و از روی حرص گردنشو تکون داد و با ذوق گفت آره، برا من آدم شده. فکر کرده شهر هرته بخواد در خونه رو از جا بکنه. جفتش نشستم، تکونش دادم و گفتم زهرا با تو هم. نگاهم کرد و ادامه دادم جای اصغر رو لو بدیم. با چشمای گرد شده گفت چی؟ گفتم حواستو جمع کن، الان این نفریته میشنوه، آهسته تر صحبت کن. و ادامه دادم میگم جای اصغر رو لو بدیم. سری تکون داد و گفت باز شروع کردی اسرا، بس کن، مگه نگفتم بسپر به خدا؟ بلند شدم و با مشت به قفسه سینم کوبیدم و گفتم من اینجا دارم بدبختی میکشم و اون معلوم نیست کجا داره خوش میگذرونه. حداقل بریم سر بزنیم به رقیه و مادرش. باشه اسرا جان، بذار این قوم از خدا بی خبر گورشونو گم کنن، بعد میریم. تا خلوت شدن کوچه دل تو دلم نبود. اگه این روزگار من بود خدا میدونست روزگار زن بیوه و رقیه طلاق گرفته الان چیه. وقتی از پراکنده شدن مردم و خلوت شدن کوچه مطمئن شدیم، چارقد سر کردیم و راه افتادیم به سمت خونه اونا. اما دیگه با شرم و خجالت راه نمی رفتم. سرمو بالا گرفته بودم و هر کسی به هم چپ نگاه می کرد اخم می کردم. به در خونه مادر رقیه رسیدیم. هرچی در می زدیم اما کسی در رو باز نمی کرد. نگران شده بودم. دلشوره به دلم افتاده بود. شروع کردم به پشت هم در زدن و صدا کردن رقیه. چند باری صدا زدم که صدای کشیده شدن دمپایی توی حیاط پیچید و بعد از چند لحظه مادرش در رو باز کرد. آروم گفت شمایید خانوم؟ گفتم کجا بودی؟ ترسیدم. دعوتمون کرد به داخل و در رو بست و گفت والا اسرا خانوم، جرئت نمی کنم در رو باز کنم. دستی روی صورتش کشیدم و گفتم من اینجام، دیگه کسی اذیتتون نمی کنه. رفتیم داخل و دور هم نشستیم. مادر رقیه گریه می کرد و اصلا حال خوبی نداشت و می گفت خانوم جان، فکر نکنی پشت بچم نایستادم. چرا؟ ایستادم، اما چه کنم که خدا سرنوشت منو اونقدر شوم نوشت. کاش هم خودم هم بچه هام از گرسنگی می مردیم. اما رقیه رو اون روز به اصغر نمی دادم. گفتم این چه حرفیه می زنید؟ اگه جای من بودید چه کار می کردید؟ خدا رو شکر کنین که همدیگر رو دارین. خدا بزرگه. سعی می کردم آرومش کنم، اما خودم هم خوب می دونستم این زن بی پناه و ساده دل از پس این مردم بر نمیاد. زهرا و مادر رقیه با هم دیگه حرف می زدن و من مات بچه هایی که گوشه ی اتاق نشسته بودن و با تعجب و ناراحتی به همون نگاه می کردن. مگه این بچه ها چند سالشون بود که باید این درد رو می کشیدن؟ خیره به صورت معصومشون بودم. من رقیه رو به اینجا کشوندم و داشتم ایمان می آوردم شاید کار اشتباهی کرده باشم. شاید زن اصغر بودن، درد و عذابش کمتر از مطلقه بودن توی این روستای لعنتی با مردمونه، پس فطرتش بود. و ناخودآگاه زیر لب گفتم میریم امارت. مادر رقیه با تعجب گفت چی خانم جان؟ نگاه از بچه ها گرفتم و به چشماش خیره شدم و گفتم میگم میریم امارت. اونجا جا برای هممون هست. اونجا بیای هم کار داری، هم کسی نمیتونه اذیتت کنه. اشک چشماش رو با گوشه چارقدش پاک کرد و همونطور که به من خیره بود زهرا گفت راست میگی یا اسرا جان؟ چرا زودتر به فکرمون نرسید؟ آره، بهترین راه همینه. امارت تا دلت بخواد جا داره. کارم داری، نیازی هم نیست سر زمین بری تا اذیتت کنن. گلی مادر رقیه با چشمای امیدوار به هم نگاه کرد و گفت خانوم جان، یعنی اونجا جا برا من و بچه هام هم هست؟ دستشو گرفتم و لبخندی به روش زدم و گفتم معلومه که جا هست. خانوم جان، پس اینجا چی؟ گفتم هیچی.
درشو ببند و وسیله‌هاتم جمع کن. همین روزاست که میفرستم پیتون بیاید امارت. یه دفعه نگاهشو جمع کرد و با غم گفت اما خانم جان، اگه اصغر خان برگشت چی؟ بازم سایه شوم اصغر خوشیامو تاریک کرد و ته دلم رو لرزوند. از اینکه بازم تصمیم اشتباه دیگه‌ای بگیرم و باعث شم و از برای این مادر و بچه‌های بی‌پناهش بدتر شه، درونم آشوب شد. اما اجازه ندادم بقیه به این موضوع پی ببرن. نگاهی به چشمای منتظر رقیه انداختم و ناباور و بی‌اطمینان گفتم بر نمیگرده. اون از ترسم که شده بر نمیگرده. مطمئنم سیدم زیاد پادرمیونی نمیکنه. فقط برای خاطر طلاق گرفتن رقیه این حرفا رو زد. تون جملاتم رو میگفتم و آرزو داشتم که آدمای دور و برم اونا رو تایید کنن. اما جز نگاه نامطمئن زهرا و گلی و بچه‌هاش چیزی نصیبم نشد. رو ازشون گرفتم و محکم گفتم پس دیگه آماده باشید که همین روزا میریم امارت. و بعدش خداحافظی کردیم و از خونشون زدیم بیرون. تو راه برگشت زهرا رو کرد بهم و گفت اسرا، خوشحالم که بالاخره امید توی دلت جوونه زده. حالت بهتره و میخندی و به چیزای قشنگ فکر میکنی. گفتم مگه قبلا به چیزای بد فکر میکردم؟ لبخندی زد و به حالت مسخره‌ای دستشو تو هوا تکون داد و گفت او تا دلت بخواد. چه زود فراموشت شد. صبح تا شب تو گوش من وز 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 وز. و با لحن خودم شروع کرد ادا در آوردن و ادامه داد اصغر برمیگرده زهرا. من دیگه تحمل ندارم. من باید فاطمه رو سر جاش بنشونم. باید بدبختش کنم. هر دومون از حرفاش خندمون گرفته بود که ادامه داد ولی ببین الان چقدر پر از حس خوب شدی. هرچند نامطمئنی اما ایمان داری زندگی خوب میشه مادر. گفتم توکل کردم زهرا. همون شب سپردم زندگیم رو به خودش و ازش خواستم نجاتم بده. نجاتم میده زهرا، مطمئنم. زهرا آروم چشماشو باز و بسته کرد و دستمو محکم تو دستاش گرفت. با خوشحالی برگشتیم و شروع کردیم با آماده شدن برای برگشت. یه سری از وسایل یادگاری بیبی و پدرم رو برداشتم. بقیه اسباب رو هم جمع کردم و گوشه‌ای گذاشتم تا با خودم به امارت ببرم. عصر بود که سر و کله مادر عارف ننه خورشید پیدا شد. اومده بود به همون سر بزنه. میگفت از جریانات امروز با خبر شده و به خاطر کار زیادی که رو دوشش بوده نتونسته زودتر بیاد. موقعی رفتن دستشو گرفتم و گفتم ننه خورشید جانم، ما برمیگردیم به امارت. به عارف بسپر اگه کسی خونه احتیاج داشت بیاد اینجا زندگی کنه. به جاش برای پدر و مادرم و بیبیم نماز بخونه. چشماش پر از اشک شد. صورتم رو بوسید و ادامه داد تو فرشته ای دختر. خدا یه جا اجر نصیب این کاراتو بهت میده انشالله. چشم، نیازمند میشناسم. صفدر آقای ده پایین پاش شکسته، نمیتونه کار کنه. خانه دهشونم میخواد خونهش رو بگیره ازش. میسپریم بیاد اینجا دعای خیرش به راه خودت و پدرت باشه. ازش تشکر کردم. 2-3 روزی گذشت و دیگه آماده رفتن شده بودیم. باید زندگیمو جمع میکردم و سر و سامونی بهش میدادم تا اگه روزی اصغر برگشت اونقدر محکم باشم که جلوش بمونم و رقیه رو آواره نکنم. من به این دختر و مادرش هنوزم مدیون بودم بابت حرفایی که از مردم میشنید. ما زودتر رفتیم و روز بعد گلی و بچه‌هاش اومدن. هیچ وقت نگاه گلی رو موقع ورود به امارت فراموش نکردم. ذوق از چشماش سرازیر بود. بچه‌ها توی حیاط مشغول دویدن بودن. بدو از پله‌ها پایین اومدم و با خنده گفتم سلام گلی خانم، خوش اومدید. اشک توی چشماش نشسته بود. بغلش کردم و گفتم گریه ممنوع. از این به بعد روزهای خوب تو راهه. فقط باید بخندی. وسط بغض و گریه هاش فقط میگفت خانم جان، به خدا تا آخر عمر مدیونتونم. گفتم نزن این حرفو. من مدیونتم. مدیون شجاعتی که به خاطر رقیه به دست آوردم. و دستشو گرفتم و ادامه دادم من نتونستم بچه‌مو نجات بدم، اما کمک به رقیه داره عذاب وجدانم رو کم میکنه. اینا رو گفتم و به سمت اتاق قشنگی که براشون آماده کرده بودم بردمش. در اتاقی که باز کردم با حیرت بهش نگاه کرد و گفت